تا حالا شده یه تصمیمی بگیری و هیچ ایده‌ای نداشته باشی که قرار زندگی تو به کجا ببره؟ اون روز من اتوبوس رو از دست داده بودم و تنها مسافر یه ون شدم و اون ون منو داشت میبرد وسط صحرای نوادا. اولین کار داوطلبانه من بود که میخواستم انجام بدم و با خودم فکر میکردم که خب نباید خیلی سخت باشه، باید آسون باشه. اما اتفاقاتی افتاد که تبدیل شد به عجیب ترین تجربه زندگی من. خب اگه یادتون باشه من 5 قسمت از این داستان رو شروع کرده بودم و به اونجا رسیده بودم که توی ترمینال لاس وگاس بودم و اتوبوس از دست داده بودم و حالا یه ون که من تنها مسافرش بودم قرار بود منو برسونه به اون مزرعه. چند وقت تقریبا 5 ماه من هیچ اپیزودی رو ضبط نکردم به دلیل اتفاقاتی که توی ایران افتاد که همه ما میدونیم و هممون دل‌آزرده شدیم از اون اتفاقات بعدی که افتاد و الان تصمیم گرفتم که دوباره اون مسیر رو شروع کنم و ادامه بدیم با هم دیگه. خب من سوار ون شدم و متوجه شدم که تنها مسافر ون هستم. داریم میریم به سمت مزرعه که دقیقا وسط صحرای نواداست. از شهر که خارج شدیم به جاده که نگاه کردم دیدم تا چشم کار میکنه، یک حالت صحرایی و بیابونیه. بعد با منظرهای بسیار قشنگی از کاکتوس ها مواجه شدم، کاکتوس های خیلی بزرگ و خیلی برای من جالب بود اون. ولی انقدر من خسته بودم از شب قبل که نخوابیده بودم، استراحت نکرده بودم، استرس داشتم و هم استرس هم هیجان داشتم و الان میخواستم برم یه محیط جدید، یه کار جدید، یه فرهنگ جدید، همه چی برای من جدید و نو بود و خیلی هم خسته بودم. به زور چشمامو باز نگه داشته بودم که هیچی رو از دست ندم. میخواستم کل آمریکا رو با تمام وجودم لمس کنم و حس میکردم که اگر الان یه ذره چشم من بسته بشه یه قسمتی رو من از دست میدم. خواب بر من غلبه کرد، خستگی غلبه کرد و من خوابم برد. یک لحظه متوجه شدم که یکی داره منو صدا میزنه. راننده منو صدا زد و گفتش که رسیدیم. چشامو باز کردم، از پنجره ون بیرون رو نگاه کردم، دیدم ساعت تقریبا حدود 3:30 بعد از ظهر بود یا 4 بعد از ظهر، تو همین حدودا بود. دیدم که یک نمیتونم اسمشو بذارم، ترمینال، پارکینگ خیلی کوچولو، خلوت، هیچ کس نبود و تنها ماشین من بودم و از پنجره که نگاه کردم یک وانتی رو دیدم که پارک کرده توی اون پارکینگ. کوله پشتی ما برداشتم، پیاده شدم، دیدم اون وانته برای من چراغ میزنه. گفتم خب حتما خودشونن. رفتم جلو، با خودم فکر میکردم که چرا هیچ کس از وانت پیاده نمیشه. همینجوری که داشتم فکر میکردم به وانت رسیدم. راستش رو بخواین وانت خیلی وانت کار بود، وانت مزرعه بود و خیلی خاکی بود و من رسیدم، خواستم در رو باز کنم و هرچی تلاش میکردم که در رو باز کنم در باز نمیشد و راننده که یه خانم مسن بود، یادمه که با یه قیافه سردی به من نگاه میکرد و به انگلیسی به من میگفتش که در رو محکم مثلا بکش. من هرچی میکشیدم در باز نمیشد. کوله سنگینم کولم بود، کولم رو بالاخره گذاشتم زمین و متوجه شدم که اول باید فشار بدم و بعد محکم اون دستگیره رو بکشم. خلاصه به هر زحمتی بود من دستگیره رو باز کردم و نشستم توی ماشین. متوجه شدم که یه عصا کنار پای راننده است و اون لحظه پیش خودم گفتم اوه چقدر زود قضاوت کردی، اون احتمالا نمیتونسته از ماشین پیاده بشه. سلام کردم و نشستم و هیچ ارتباط دیگه‌ای برقرار نشد.
سکوت تا رسیدن به مزرعه. وقتی رسیدیم به مزرعه، توی این مسیر که داشتیم میرفتیم همش من داشتم توی ذهنم میگفتم خب باشه اشکال نداره، اگه نتونستم برمیگردم، مشکلی نیست که یه شب که 1000 شب نمیشه، امشب میمونم، فردا صبح اولین اتوبوس برمیگردم لاس وگاس. اتفاقی نیفتاده که آروم باش، تمرکز داشته باش و دست و پاتو گم نکن. خلاصه به مزرعه رسیدیم. یه مزرعه، وقتی میگم وسط نوادا، یه مزرعه اینجوری نیست که مزرعه ای رو شما تصور کنین که الان فصل تابستونه، هوا گرمه. مزرعه سبز آنچنانی نبود. وارد شدیم و وقتی میخواستم پیاده بشم دوباره به من گفتش که مثلا در رو محکم بکش. نگم براتون، من دستگیره رو با تمام قدرتم کشیدم. دستگیره از جاش در رفت و شکست. اصلا نمیدونین اون لحظه تمام وجودم شده بود خجالت و شرمندگی. فکر کنم اولین برخورد من وقتی که وارد میشی، فکر کن که یه همچین افتضاحی به بار بیاری. بعد اون با اشاره به آقایی که به پیشواز ما اومده بود که اونم یک مرد پیر بود، گفتش که در رو براش باز کن چون دستگیر شکسته. و من خیلی خجالت کشیدم. پیاده که شدم تنها کلمه‌ای که بلد بودم همینطوری پشت سر همدیگه میگفتم که ببخشید مثلا در رو شکوندم و فلان اینا، و تو ذهنم داشتم گفتم اشکال نداره سوری، مواظب خودت باش، مراقبت کن از خودت، میخری دیگه. داشتم حساب میکردم که از کجا سفارش بدم، چجوری مثلا درست فیکسش کنم و اینا. خیلی جالب بود. رفتار آقای خیلی مهربانانه بود. به من گفتش که مثلا اصلا نگران این نباشین، مسئله نیست، مهم نیست، پیاده شو و بریم توی خونه رو که باز کردن که وارد خونه بشم. به عادت خودمون پرسیدم که میخواستم کفشامو در بیارم، چون بالاخره ما با کفش هیچ وقت وارد خونه نمیشیم، یعنی روی کفشمون رو دم در میاریم، میدونیم دیگه. بعد اومدم کفشمو در بیارم، یه لحظه نگاه کردم اون فضا، اون زمین خاکی تر از اونیه که من مثلا لازم باشه کفشمو در بیارم، ولی در این حال پرسیدم و اون گفتش که نه راحت باش و با کفش بیا توی خونه. من اولین صحنه‌ای رو که دیدم، فکر کنین که تصورم از خونه با کل خونه هایی که تا حالا دیده بودم متفاوت بود. یه خونه از نظر من یه خونه عجیب بود. حالا یه هایی دیدم که یه عالمه گربه روی طبقه، رو قفسه، رو همه چی، همه جا دارن اینجوری میلولن و اون لحظه متوجه نشدم، ولی بعد فهمیدم که هول و هوش فکر کنم 10 تا گربه بود که داشتن با هم دیگه بازی میکردن. یه دونه سگ بود، یه دونه خرگوش رو دیدم که خیلی مریض توی یه قفسه که اونم خودش یه ماجرایی برام بعدن تعریف کردن، یه ماجرایی داره، و یه مرغی که بازم اونم تو قفس بود. همه اینا توی خونه بودن و ورودی ما از آشپزخونه بود، یعنی در واقع تمامشون رو من تو آشپزخونه داشتم می‌دیدم. وارد حالشون شدیم، خیلی متفاوت بود، مثلا نه مبلمانی، نه چیزی، نه میز ناهارخوری، فقط یه دونه مبل بزرگ اونجا بود و یه عالمه قفسای گربه که احتمالا شبا میرفتن اونجا و استراحت میکردن. بعد همینطوری با خودم وایستاده بودم، یه حالت معذب. دونا به من گفتش که بیا تو اتاقتو نشون بدم. وقتی که در اتاق گفت این اتاق توه، در اتاق باز کرد، اصلا تفاوتی که من از داخل اتاق و بیرون اتاق یا همون فضای نشیمن و آشپزخونه دیده بودم اصلا خیلی متفاوت بود. یک اتاق بسیار مرتب، ساده، تمیز و خیلی راحت، احساس خیلی آرامش و راحتی کردم. بهم گفت این تخت اینجا مثلا ملافه است، اینجا حوله است و سری چیزا رو نشونم داد و گفتش که میتونی وسایل تو بذاری. وسایلمو گذاشتم، گفت دنبال من بیاد و همون بهم نشون داد، دستشویی رو بهم نشون داد و مثلا یخچال رو بهم نشون داد که گفت اگه چیزی لازم داشتی میتونی از خودت پذیرایی کنی، هر چیزی که دلت خواست میتونی برداری و
استفاده کنی، اینجا هر چیزی که هست تو میتونی ازش استفاده کنی. من همینطوری معذب وسط لیوینگ روم وایساده بودم که راجر بهم گفتش که فکر کنم لازم داری بری یه ذره استراحت کنی، ما ساعت 5 شام میخوریم و تو رو صدا میزنیم، برو تو اتاقت. رفتم تو اتاق، روی تخت دراز کشیدم و داشتم فکر میکردم که آیا من میتونم دووم بیارم، چه اتفاقی خواهد افتاد. ببین بزرگترین مشکل من علاوه بر حال مشکل فرهنگی و همه اینا مشکل زبان بود. من واقعا نمیتونستم ارتباط برقرار کنم. فقط وقتی که اونا حرف میزدن من همینطوری لبخند میزدم، حس میکردم که قیافم خیلی شبیه یه قیافه آدم مثلا احمق شده که همش میخنده و همینجوری لبخند میزنه یا بعد خجالت زده. نمیتونم اون احساس اون لحظه‌مو بگم، ولی اصلا احساس راحتی نمی کردم، خیلی احساس سختی بود. خلاصه من رفتم تو اتاقم، تو دراز کشیدم و داشتم با خودم فکر می کردم. یهو دیدم knock the door and راجر به من گفتش که شام آماده است و میتونی بیای. بلند شدم، تصورم از شام سفره‌های ایرانی خودمون بود. وقتی رفتم دیدم یه میز ساده باز شده وسط آشپزخونه و 3 تا صندلی متفاوت دورش هست و یه دونه ظرف غذا که یک گوشت درسته مثلا فکر کنم 2 کیلو یا 3 کیلو گوشت آبپز شده توی اون ظرف بود، به اضافه 3 تا دونه سیب زمینی سویت پوتیتو، سیب زمینی شیرین که تا حالا من نخورده بودم و بروکلی آبپز. اینا همه تنها چیزایی بود که روی میز بود. من عادت نداشتم به این مدل غذا خوردن. ما معمولا گوشت رو با این حجم نمیخوریم و اگرم تازه بخوایم بخوریم با پلو میخوریم یا با نون میخوریم. کنارش نمیدونم سبزیجات داریم یا عالمه موز داریم، ترشی داریم، از این چیزا میذاریم دیگه. حالا فکر کنم با اون سفره ساده و من اصلا گرسنه‌ام هستم، تقریبا نزدیک 13-14 ساعته که هیچی نخوردم، خستم، خوابم میاد. نشستم و یه تیکه گوشت رو برداشتم و یه سیب زمینی و آروم آروم شروع کردم به خوردن. هیچ مزه خاصی که من قبلا اونو تست کرده باشم برای من مزه آشنایی وجود نداشت. مزه ها رو نمیشناختم، مزه برای من جدید بود و غذا برام جدید بود، همه چی برام جدید بود. خلاصه یه چشم انداختم این ور اون ور و نمک و فلفل رو پیدا کردم، نمک و فلفل رو بهش اضافه کردم و شروع کردم به خوردن. خیلی زود سیر شدم چون واقعا دوست نداشتم، اصلا نمیتونستم بخورم، یعنی طعمش واقعا بر من آشنا نبود. بعد گفتم که چه کار میتونم بکنم، مثلا ظرفا رو میز رو جمع کردیم، کمکم گفتم میخوایم ظرفا رو بشورم و دونا به من گفتش که نه، این وظیفه راجر هست و راجر این کار رو انجام میده و تو قرار نیست که این کار رو انجام بدی. گفتم اوکی. حالا فقط با زبان بدن حرف میزدم دیگه، واقعا تعداد کلماتی که اون روز انگلیسی بلد بودم اصلا یادم نمیاد، ولی خیلی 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 محدود بود و احتمالاً وقتی که به کارشون میبردم همه جاش اشتباه بود. به من گفتن که برو استراحت کن. دونا فقط یه سال از من پرسید اون شب، به من گفت که دوست داری که بیرون خونه کار کنی یا داخل خونه؟ من جواب دادم که فرق نمیکنه، برای هر دوتاش آماده هستم و میتونم انجام بدم. هیچ ایده‌ای نداشتم. میگم اولین کار داوطلبانم بود. اون شب با 1000 تا فکر خوابیدم. اصلا نمیدونستم قرار چه کاری رو واقعا انجام بدم و چه کاری رو ازم میخوان. راستش لحظاتی فکر میکردم که شاید بهتر باشه برگردم به لاس وگاس.
ولی تو داستان بعد بهتون میگم که واقعا اونا چه انتظاری از من داشتن و چه کاری رو من باید انجام میدادم.